با درود. امروز مورخه 4/8/1403 داخل جنگل گربگان هستیم. چند روز قبل شنیدیم که متاسفانه دکتر کوثر پدر آبخیزداری ایران فوت شد. این جنگل سال 1361 توسط دکتر کوثر آبخیزداری کردن، سدبندی کردن و این درختها بناشت. الان توی همه سال که درختها رشد کردن، تنوع گیاهی و پرندگان و همه چی اینجا زیاد شد و هر کسی هم یه زیری درختها میشینه که در بیامرزیش تا ابد برای دکتر کوثره. و ترویجی که کردن تو منطقه ما، خیلی ها دارن درخت میکارن درخت میکارن و یه چیزی جا افتاده که تا ابد بقیه هم یاد گرفتن و یاد خواهند گرفت انشاءالله، که هر جا درخت باشه سرسبزی و تراوت و نشاط است. دکتر کوثر، روحت تا ابد گرامی. تسلیت میگم به خانوادش از طرف خودم و کل بچه‌های منطقه. یادمه که به دانش آموزا، ما دانش آموز بودیم، توسط از طرف مدرسه میوردن اینجا نهالکاری میکردیم. واقعا صدای پرنده هم که آدم میشنفه لذت بخش. روحت تا ابد شاد و گرامی.